بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سیدنا و نبینا ابی القاسم المصطفى محمد و علی آله الاطیبین الاطهرین المنتجبین سیما بقیت الله فی الارضین. خیلی خوش آمدید برادران عزیز، خواهران عزیز. جلسه هر ساله ما با کارگران جلسه از نظر من مهمی است. امسال بالخصوص چون سال رونق تولید است و قوام تولید هم از جمله به وجود کارگر و کار کارگر و نیت کارگر وابسته است، این دیدار به نظر من مهمتر است. خوشبختانه جمع حاضر فضا رو با خوندن این اشعار زیبا و معنوی فضا رو معنوی کردید، فضا رو به سمت گرایش به معنویات و توسل به ذیل عنایت پروردگار ماه شعبان و وجود مقدس پیغمبر اکرم جلسه حال معنوی به نظر بنده پیدا کرد و این برای ما مهمه. در این شعری که خوندید اسم بهار آوردید، راجع به بهار سرودید و خوندید. من عرض میکنم کار هم بهاره، همچنانی که بهار استعدادهای زیر زمینی و استعدادهای طبیعی رو شکوفا میکنه. در بهار درختان میوه میدن، برگ و بار میدن، سایه میاندازند. در بهار طبیعت زنده میشود و استعدادهای درونی خودش رو بروز میدهد. کار هم همین جوره. کار همه استعدادهای باطنی و واقعی رو در معرض بروز و ظهور می آورد. اگر علم باشه اما این علم به کار نیفته چه فایده ای داره؟ اگر استعداد و ابتکار، استعداد درونی در افراد باشه اما کار نباشه، به کار نیفته، این استعداد سودی به کسی نمی بخشه. این کار است که استعدادها را، ظرفیتها را، واقعیتهای موجود را در منابع انسانی بروز میدهد، ظهور میدهد و مورد استفاده قرار میده. خب این اهمیت کار است. یکی از وظایف بزرگ جامعه اسلامی و مسئولان همینه که ارزش کار را برای افکار عمومی روشن کنه. کار بشه یک ارزش، نه فقط یک نیاز. البته کار نیازه، نیاز جامعه است، نیاز خود فرده، هم نیاز زندگی است، هم نیاز روحی و روانی است. کار نیاز روحی و روانی هم هست، نیاز هست، اما صرفاً یک نیاز نیست، یک ارزش والاست کار در جامعه. این رو بایستی ما به شکل فهم عمومی و ادراک عمومی مردم در بیاریم. اگر این معنا به معنای واقعی کلمه روشن شد،
ارزش کارگر اون وقت بالا خواهد رفت. کارگر را بایستی ارزشمند در جامعه معرفی کرد. فرقم نمیکنه کارگر همه بخش ها، این بخش هایی که اسم آوردن که شما دوستان نماینده اون بخش ها هستید و بقیه بخش ها، هر جایی که کار هست، هر جایی که تحرک هست، هر جایی که تولید هست. خب رونق تولید متوقف است به یک شرایط. یکیش کاره. این کار باید جهادی باشد، کار فوق‌العاده باید انجام بگیره در کشور تا رونق تولید به وجود بیاد. اگر رونق تولید به وجود آمد، این خود یکی از ارکان اصلی اقتصاد مقاومتی است. وقتی اقتصاد مقاومتی شد، معناش اینه که جامعه نگران این نخواهد بود که فلان اراذل آمریکایی یا صهیونیستی یا غیره چه تصمیمی درباره نفت ما میگیره یا درباره اقتصاد ما میگیره یا اینا. اینی که من روی رونق تولید و وسیع‌تر روی اقتصاد مقاومتی تکیه میکنم، روی کالای ایرانی، روی تحرک کاری در کشور تکیه میشه، برای اینه ملت به عزت و استغنا از بیگانگان نیاز داره. یک ملت در کنار اصلی ترین نیازهای خود عزت ملی رو قرار میده. ملت ها راضی نیستن تحت نفوذ و تأثیر تصمیم گیرانی باشن که یا دوست این ملت نیستند یا دشمن این ملتند، که امروز این تصمیم گیران دنیا در مسائل اقتصادی بسیارشون دشمنان ملت ایرانند. البته میگن دشمن جمهوری اسلامی هستیم، اما دشمن ملت ایرانند، چون جمهوری اسلامی به مدد و کمک ملت ایران برپاست. بدون کمک ملت ایران نه جمهوری بود نه اسلامی بود. دشمن از راه‌های دیگر مایوس شده. ببینید شما به حمدالله فرزانگان هستید، بسیاری از شماها جزو افرادی هستید که ذهنتون، فکرتون در زمینه‌های گوناگون مولد و سازنده و مبتکر و آگاهه. میدونید دشمن از اول انقلاب تا امروز بر روی همه نقاطی که ممکنه کشور رو به هرج و مرج بکشد تکیه کرده، از جمله بر روی مسئله کار و کارگر. شایدم بیشتر از بخشی از موارد دیگر روی این نقطه تکیه کرده و در همه این موارد کارگران کشور در مواجهه با دشمن توی دهن دشمن زدند، دشمن رو مایوس کردند. این مال امروز فقط نیست، 40 ساله که این مسئله وجود داره. جامعه کارگری جزو وفادارترین جوامع به انقلاب اسلامی و جمهوری اسلامی بوده و هست. دشمن بنابراین روی این مسئله خیلی تلاش کرده، خیلی کار کرده. مسئولین کشور و صاحب اختیارها و سیاستگزارها و سیاست سازها و مجریان سیاستها باید مراقبت کنند، این رو قدر بدانند
مطالبی که آقای وزیر بیان کردن مطالب کاملا درستی است. این مخاطب این مطالب خود مسئولین کشورن، نه فقط وزارت کار، بخش‌های مختلفه که دولت، دستگاه‌های مختلف گوناگون دولت، مسئله امنیت شغلی، مسئله احترام کارگر، مسئله مزد کارگر، اینا مسائل اساسی است، باید به اینها به درستی برسن. کسانی هستن دنبال سوء استفاده خودشونن. من گفتم اول سال کارخانه سرپا رو از دولت میخره، حالا به چه قیمتی اون بحث دیگه است. کارخانه رو از بین میبره، ماشین آلات رو به فروش میرسونه، کارگر رو بیکار میکنه، زمین رو برج میسازه. باید جلوی اینا گرفته بشه. اینا جز وظایف اساسی دولت اسلامی است. دولت نه فقط قوه مجریه، قوه قضاییه، قوه مقننه، همه. حمایت از کار یعنی این، حمایت از کارگر یعنی این. همین مسئله واردات که اشاره کردن مسئله بسیار مهمی است. این هم تأکید شده. مقررات دولتی سفت و سختی هم برای اون گذاشته شده، بایستی این در مقام اجرا با قاطعیت اجرا بشه. دنبال جنس داخلی خوشبختانه کسانی امروز این روزها، یعنی از سال گذشته هم به ما این خبرها میرسید، کسانی هستن دنبال جنس داخلی میگردن. فروشنده به جای جنس داخلی جنس خارجی رو میده، میگه این داخلی است. خلاف میگه، دروغ میگه. گاهی از این اتفاقا میفته. خب چیزی که در داخل تولید میشود از لحاظ کیفیت بهتر از مشابه خارجی است، از لحاظ قیمت کمتر از مشابه خارجی است. نباید بگذاریم با واردات بی‌رویه، با برخی از سیاست‌های غلط، این تولید کننده داخلی دچار مشکل بشه. او که دچار مشکل شد، تولید میخوابه، کارگر بیکار میشه، کشور نیازمند باقی میمانه. بارها گفتن افراد خیرخواه و دلسوز، بنده هم تأیید میکنم که تحریم در موارد بسیاری به سود کشور است، به سود ملت ایرانه. اینو افراد دلسوز و علاقمند و مطلع این رو بیان میکنن. بله یه مشکلاتی رو ایجاد میکنه تحریم بانکی، تحریم مبادلات بانکی، تحریم نفتی و غیره و غیره، ممکنه یه مشکلاتی رو به وجود بیاره، اما در نهایت به نفع کشور است. یکی از مسئولین کشور میگفتش که در یک جلسه خارجی یه نفر از سیاستمداران خارجی به ما میگفت آقا شما در دوران تحریم توانستید این همه سلاح‌های مدرن تولید کنید، خیلی شما تواناییتون بالاست، با اینکه تحریم بودید تونستید یه چنین کارهای بزرگی انجام بدید. اگر تحریم نبودید چه کار می‌کردید؟ این آقا میگفت، بهش گفتم که اگر تحریم نبودیم این کارها هیچ کدوم انجام نمی‌گرفت. درستم گفت. تحریم موجب می شود که ما به خودمون مراجعه کنیم، دنبال نیازهای تولید نیازها از درون خودمون باشیم، ابتکارات خودمون رو شناسایی کنیم، بشناسیم. من به شما عرض می کنم شما کارگر هستید، کارگرهای سطوح بالا هستید، بسیاری از شما تحصیلات عالیه دارید. قدر بدانید این امکان را، این امکان تولید را، این امکان ابتکار را، و مسئولین هم باید اینو قدر بدانن. مسئولین هم باید این رو قدر بدانن. خب دشمن از طرق مختلف علیه
ملت ایران و علیه انقلاب بزرگ ما و علیه نظام جمهوری اسلامی ما که فریاد عدالت رو سر داده در دنیا و ملت ها رو متوجه خودش کرده، اینو میخوان به زانو در بیارن. از طرق مختلف تلاش کردن و نتوانستن، ناکام شدن. حالا پرداختن به مسائل گوناگون اقتصادی و میگویند میخواهیم فشار اقتصادی بیاریم تا ایران رو به زانو در بیاریم. بدانند ملت ایران در مقابل آنها به زانو در نخواهد آمد. این حرکت اخیر آمریکا هم همینجور. اولا تلاشی که اینها میکنند در زمینه نفت به جایی نمیرسه. ما اون مقداری که نیاز داریم، اون مقداری که لازم داریم، اون قدری که خودمون اراده کنیم میتوانیم نفتمون رو صادر کنیم. حالا اونا به خیال خودشون راه ها رو مسدود میکنند، اما ملت فعال و مسئولین بیدار و هوشیار اگر دامن همت به کمر بزنن بسیاری از بن‌بست‌ها رو میتوانن باز کنن. این هم یکی از اونهاست. قطعا این کار اونها بنابراین به نتیجه نخواهد رسید. این یک. دوم، دارن دشمنی میکنند، بدانند این دشمنی اونها بی جواب نخواهد موند. پاسخ این دشمنی رو اینها خواهند گرفت. ملت ایران ملتی نیست که بنشینه تماشا کنه، علیه او توطئه کنن، علیه او کار کنن و او ساکت بنشه. ثالثاً همونطور که گفتم قدر میدونیم ما از این که ما هرچه کمتر وابسته باشیم به این شکل از فروش نفت، این خیلی بهتره برای ما. مهم این است که ما در داخل به گوهر درونی خودمون آگاه بشیم، آشنا بشیم، بدانیم که نیروی انسانی در کشور ما و جامعه ما و منابع انسانی ما توانایی هاشون بسیار فراتر از اون چیزی است که امروز داره نشان داده میشه. جوانهای ما ابتکارات زیادی میتوانند بکنن. ما در طول این سالها این رو نشان دادیم، هم در قضایای تولید، هم در مسائل گوناگون اجتماعی، هم در مسائل سیاسی، هم در قضایای اقتصادی که اونا از اول انقلاب رو مسائل اقتصادی ما متمرکز شدن. این پیشرفت‌های گوناگون کشور، این سازندگی‌ها، این تلاش‌های فراوان همه در مقابله با حرکت دشمن اتفاق افتاده است و انجام گرفته است. ملت ایران توانایی‌های خیلی زیادی است. ما باید فرهنگ کار و تولید و تلاش را ترویج کنیم. روحیه نشستن و انتظار بادآورده، ثروت بادآورده رو انتظار کشیدن، این روحیه باید از بین بره. اینو نباید ترویج کنیم. دستگاه‌های مختلف نوع کاری از قبیل کارهای بخت آزمایی، صدا و سیما و دیگران باید متوجه این معنا باشن. اینا رو ترویج نکنن. کار همین آیاتی که این قاری محترم با لحن بسیار خوبی بیان کردن، اینا به ما درس میده. و ان لیس للانسان الا ما سعی، لیس للانسان الا ما سعی. انسان، دستاورد واقعی و حقیقی انسان اون چیزی است که محصول سعی او و تلاش او باشه. اینه اونی که
غذای پخته رو جلو انسان بذارن، تو دهان انسان بذارن، این انسان رو به جایی نمیرسونه. اون جایی که ذهن انسان کار میکنه، فکر انسان کار میکنه، بازوی انسان کار میکنه، همت و اراده انسان کار میکنه، اون هست که انسان رو، فرد را و جامعه را رشد میده. جوامعی هم که در دنیا از لحاظ مادی رشد کردن، بر اثر این تلاش رشد کردن، تلاش کردن و رشد کردن. خدای متعال وعده داده اون کسانی که برای دنیا هم کار میکنن، به فکر معنویات و آخرت هم نیستن، خدا به اونها کمک میکنه در همون راهی که هستن بتوانن حرکت بکنن. باید تلاش کرد. منتها ما نگاهمون فقط مادی نیست، ما دنبال رفاه جامعه، رشد علمی جامعه، رشد مادی جامعه، رشد فناوری جامعه هستیم، اما دنبال معنویت جامعه و صلاح جامعه و عزت جامعه و پیشرفت اخلاقی جامعه، دنبال اینا هم هستیم. ما اکتفا نمی کنیم به پیشرفت مادی و این تلاش لازم داره و این تلاش ممکن است، تحقق او کاریست ممکن و به حمدالله شروع هم شده. من نگاه میکنم به مجموعه های گوناگون در سراسر کشور، اغلب هم جوان، اغلب هم تحصیل کرده، اغلب هم دارای انگیزه های معنوی. میبینم به حمدالله این حرکت شروع شده. اینی که ما گفتیم گام دوم، معناش این است که همون انگیزه‌ای، همون حرکتی، همون همت بلندی که توانست این کشور رو بعد از سالهای متمادی از زیر لگد استعمارگران و مستکبرین خارج کنه، خیلی همت بلندی لازم بود و ملت ایران این همت رو با رهبری امام بزرگوار انجام داد. همون همت امروز وجود دارد برای اینکه بتوانه یک حرکت عظیمی رو انجام بده و انشالله این حرکت عظیم به آینده روشن ملت ایران منتهی خواهد شد و به توفیق الهی ملت ایران به اون اوج و قله رفعت و عزت خواهند رسید از لحاظ مادی و معنوی. و این کار شما جوان هاست، این کار جوانهای ماست و امروز جوانهای ما به حمدالله تواناییشو دارن، انگیزشو دارن، رشد لازم فکری و بلوغ لازم فکریش رو دارن، همتش رو هم دارن. دشمن البته از این عصبانی است، از این ناراحته. ملت ما خوشبختانه ملت یک پارچه هم هست. شما ملاحظه کنید این قضیه سیل که اتفاق افتاد، کسی هم خیلی دعوت نکرد مردم را. ما یه وقتی توی قضایای گوناگون اصرار میکنیم، دنبال میکنیم، مردم رو دعوت میکنیم. این دفعه اصلا نیازی به این نبود. مردم خودشون مثل سیل به سراغ سیل زده ها رفتن. حادثه ای که امروز اتفاق افتاده در کشور در مقابل تهاجم این بلای طبیعی، سیل یه بلای طبیعی بود. خود این حادثه یک حادثه عظیمی است، حادثه مهمی است، بیش از حادثه سیل اهمیت داره. جوانها از همه اطراف کشور راه افتادن رفتن، با محلی ها، جوانهای محلی همکاری کردن، کمک کردن، همکاری کردن، اموالی که اهدا کردن، کمکی اهدا کردن، کمک جسمی که اهدا کردن. اینا خب چیزهای مهمی است. این حوادث در کشور وجود دارد. اینها، همه اینها نوید دهنده یک آینده خوب است. دشمنان البته این رو نمیتوانند ببینن و دارن تلاش خودشون رو میکنن. من اون روز گفتم دشمن، این تلاش های دشمن در واقع آخرین نفسهای دشمنی دشمن است. امروز هم همین رو تأکید میکنم.
و دشمن بالاخره از دشمنی خسته خواهد شد و ملت ایران به توفیق الهی خسته نخواهد شد. رحمت خدای متعال بر امام بزرگوار ما که این راه رو در مقابل ما باز کرد. رحمت خدا بر شهدای عزیز ما که توانستن این امنیت و استقلال رو برای ما به وجود بیارن. رحمت خدا بر شهدای طبقه کارگر که چه در دفاع مقدس، چه در دورانهای بعدی و چه امروز در همه میدانها به حمدالله حضورشون حضور فعالی بوده. و رحمت و سلام و لطف الهی بر همه شما عزیزان و سلام ما را هم به بقیه برادران عزیز کارگرمون و خواهران عزیز کارگرمون برسونید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.